مسئله مشکلی ندارد و اگر اهل محل از این بخبر شود پس سوختیم. چی خاموشی؟ یگان چیز تو هم بگو. چی گویم برادر؟ وقتی یگان چیز گفتن دهانم رو میپوشی. فکر دارم. چی را فکر داری شوکت؟ حالا آقای اکرم به ما خوراک خورده یا توبه، ما در چی خیال و فلک در چی خیال. برادر هوا بسیار خنک شد. امشب در کجا خواب میکرده باشیم؟ بیا در مسجد خواب میکنیم. بخشه در کجا خواب میکنیم؟ در همینجا خواب میکنیم. بی کورپچه؟ بله. ای خیز کنی خیز، پای هایت رو با اون طرف دراز نکن، آنجا قبله است. تو از کجا میدونی که اون طرف قبله است؟ ای شوکت، نماز خوندیم، قبله در اون طرف، پای هایت رو مانند من به این طرف دراز کن. همین طرف؟ بله برادر. این طرف نیمی من نیست. مشکل نیست، یک نگاه کن میفهمی. از اول همین خیلی فهمونی چی میشود برادر؟ شب خوش برادر. مرگزیده رو خواب میبرد و گرسنه رو نه. دوی قنوت رو 7 مرتبه بخوان شد. ای شوکت برادر، مانندی گربه راحت نگذاشتی مرا، لیکن دیدارو در قیامت برادر. با تو هم. عزیز، شخصان خواهش گذاشتنی سرحد رو دورند از مسکو به قزاقستان. مرحمت ما به شما که فروخ توصیه میکنم یک هر روزه ریز دوره مسکو به قزاقستان. شما را مسکو گرفته به قزاقستان میبره و میبیاره برادرو. ادام با نوکه چند سال شد کار کیسته یک همکاری کانال ما با بواری میتونین اینو کانال ما زنگش بزنین، شما در ارزون کده برده میبیاره. ادام با نوکه ماشینوی زمان من باید اون زن را یابم. اگر نیابم نابود میشوم آخر. اگر زهره را از دست دهم چیکار میکنم؟ برادر وای من نکن، آرام شو. در این شهر 20 میلیون اهالی است. او را میبخشی برادر؟ از کجا میابی؟ تشکر خانم سیوان. نوش جانتان دامبلا. تشکر زیاد. حیف شوکت، اقلا حاضر نکن. من دردم رو فهمونده ایستادم، تو باشی به دختر نظر داری. برادر عصبهای تو ویران است. برای جنگ کردن قطعی من بهانه میجویی. این دختر زیبا رو چه نگاه نکنم؟ حالا هم گپ میزنه. ده بس کن شوکت. با کجا میروی برادر؟ با طهارت خانه میروم. میایی؟ من طهارت دارم، تو رو. روز بخیر خانم. روز بخیر، خوش آمدی. خوش باشه. با من دومولوزیا در کار. کمی پیش در آنجا با رفیقش صحبت داشت. تشکر. نمیارزد. اوه شوکت بدنفس. آقای کمیسرم چی شده؟ بعد از وفات کلتا کلاس هدایت یافتی با دومولا صحبت میکنی. چه دومولا آقای کمیسر؟ آیا شما در اینجا یگان دومولا دیده ایستاده اید؟ ای بچه، آن زن گفت که با دومولا نشسته بودی. با کجا رفت؟ کی را میگویی؟ دومولا زیا. دومولازیا کیست؟ ای بچه، تو با من شوخی کردی ساده. کجا رفت؟ ها، انا با اون طرف رفت. چی با اون طرف نگاه میکنی؟ استغفرالله کمیسرم، عصبی نشوید. ناگهان سوال پرسیدید، فکر کردم که در پرسپولیس سعودی هستم. از همین سبب کمی خودم را گم کردم. بخشش کمیسر. چی پرس و پاس؟ آدم بری سوال پرسیدم آخر. استغفرالله کمیسر.
ای خدای من از او کی خلاص میشوم؟ با اینجا از کجا پیدا شد؟ خوب میدانی برادر که کالتاکلسی رفیقم نامرد. کمتر غمگین هستم از برای او. شوکت لابه دامولازی ها در کجاست؟ ها دوملوی در اینجا نشستگی؟ به خدا از او یک سوال پرسیدم، دید که نمیداند، بهانه کرده رفت. چی خیل سوال؟ سوال ای پسر تو مگر دیوانه ای عقلت رو خورده ای؟ چی خیل سوال؟ چی کمیسر گناه خودکشی کردن به گردن کیست؟ این رو از او پرسیدم. کالتاکلاس خودش رو کشت کو؟ معلوم عجب با گناه او به کدامی ما نوشته میشده باشد. چرا با گردن من باشد؟ چرا؟ با گردن او است البته. آخر تسلیم میشد خودش رو نمیکشت. مایلش کمیسر، لیکن از یک طرف شما، از یک طرف کنعان دیوانه، او مجبور شده خودش رو به پایان شوکت پرتافت. اگر او خودش رو نمیپرتافت کنعان او رو میکشت. گناهش در گردن کنعان است. شما غم نخورید، پروا نکنید. انا چرچشمه دیوانه هم آمد. سردارم با خیر است که پیش از من آمده. ها آمدم. تو در اینجا چی کار میکنی؟ سردارم پرسپورت کردم نماز جنازه کالتاکلاس بعد نماز پیشی خوانده می شده است در همین مسجد محله. کالتاکلاس میدونید که با خودکشی دست زده بود، برای همین خواستم در جنازه اشتراک کنم. سردارم شما هم تورات کرده با جنازه آمدید؟ با جنازه نه، نزد دامولازی آمدم. ایمانیده او هم وفات کرد. چی میگویی؟ چی میگویی؟ مرا دیوانه کرده. ای یک طرفی است. خانم زیبا، میبخشید چایهای ما خنک شد. یک اثری نو چای دم کرده می آورد، از دست شما یک چای میخوردیم. این آدم کی باشد؟ با خدا که نمیدونم اکا. وای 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 وای. لینزه مونده ای؟ کار شما نباشد. رفتیم شاگرد. شوکت در کجای یک ساعت شد فریاد میکنم. آمدم برادر. چی میکند اون نل یک رو؟ تو رو مرا؟ تو رو من مردم، مرا تا حال فراموش نمیکنم. همچون کالتاکلاس نیاخیر، همچون دامولازی ها میجوید. دامولازی ها رو چکار میکرده است؟ چرا از من میپرسی؟ خودش رو نپرسیدی آخر که؟ خیر برادر، بعد نماز پیشین جنازه رو در مسجد میخوانی، پیش درو میشوی. بله زنه. کی گفت؟ اونال گفت؟ نه لویند. یا توبه برادر، اکنون چیکار میکنیم؟ چیکار میکنیم؟ آخرین وظیفه همون رو اجرا میکنیم. نماز جنازه خودت رو خودت میگذاری. همین خیلی؟ ها خیر میخونیم. مجبور. یعنی او بیچاره هم حیات ما رو نجات داد. بله از روی او از اونل یک رو از کنعان دیوانه خلاص شدیم. راست. آخرین وظیفه همون رو با جا میاریم. درست برادر. رفتیم. خیر رو آغاز میکنیم. برای کالتاکلاس گریه نکن. اون مسئله علاقه پوشیده شد. بله محترم جماعت، امروز در اینجا همه یک جای با دل پر علم جمع آمده ایم تا شخص با نام کالتاکلاس رو که تمام حیاتش رو به کس تنها به سر برده است جنازه کنیم. میخواهم بفهمم که حقتان رو حلال کردید. حالا در درون این تابوت کالتاکلاسی خدا رحمتی خواب است. بگویید او چه خیلی آدم بود؟ آدمی زور بود. محترم جماعت، چه خیلی آدم بود؟ آدمی خوب بود. حقتان را حلال میکنه. حقتان را حلال میکنه. حقتان را حلال میکنید محترم جماعت. شیری مادرش حلال کن. خداوند شهادت شما را قبول گرداند. آمین آمین.
برای خدا با نماز، برای میت دعا، هر کس با نیت باشد. الله اکبر. با نیت باش، نماز سر شد. یک طرف رو این برادری من از خودم میدارم. استاد ها، حالا هر دویمان تنهاییم. یک سوال پرسم استاد جان. هیچ خیل تنها یک اطراف رو بینیجری دلت نمیسوزد با من؟ اقلا با مرده ها دلت سوزد همین حاضر؟ خاموش باش. برادرم، برادر، چخیل در جوانی خودت را کشتی، من را تنها گذاشتی رفتی. تمام برادر گریه نکن. دنیا هممون میمیریم. آخیرم پدر، هم بابا، هم بیبی، همه من او بود. خدا رحمتش کنه. آمین آمین. رحمت برادر. مرحمت اکا. وای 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 وای، این اکای کانون است کو. اکا دستتون رو بوسم. بوسه کردنی؟ مرحمت. اکا شما را یاد کرده. وای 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 وای، پسری خوب، کم نما شده ای؟ همینجا دیم که اکا. تاب خورده بیا، جای کارم را دیده ای؟ البته جای کارتون را دیدم. شخصی که مرد خیش تبارت می شود اکای کانون. خش و تبار؟ خش و تبار؟ چه خیر خش و تبار؟ دشمنی اشدی هم بود. اگر او دشمن شما باشد من هرگز قبرش را نمیکنم. چینگیز، این هم مانندی تو به عقل است. سخنت را سنجیده بگو وگرنه تو را حاضر نابود میسازم. عذر میپرسم. چرا ایستاده ای؟ رم دست شف رو بوسه کن. کسی که میخواد دستی ما رو میبوسدن؟ ها؟ بله شف، بله. با ماشین سوار شو، کمتر چخ چخ کنیم. اطاعت شف. درو گوشو. شف اویسته دستم رو زیر کردی. ای حیوان، سرم را زدم. این همه شون بی عقلند.